سلام، من شاهین هستم. اینجا کانال ریاکشن شوه. قبل از شروع داستان ازتون میخوام اگر تازه با کانال من آشنا شدید کانالم رو سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو هم فشار بدید و در پایان این داستان نظرتون رو در مورد این داستان برام توی کامنت ها بنویسید. بریم سراغ داستان. من عباس هستم. الان که این خاطر رو براتون تعریف میکنم 4 سالی از موضوع میگذره. بذارید اینجوری شروع کنم تفکرات و شخصیتم رو تا قبل از این اتفاقات رو بهتون بگم. شاید شما مثل من باشید از جهاتی. من فوق لیسانس ریاضی فیزیک هستم. اصلیتم مازندرانی و تو شهرستان نوشهر به دنیا آمدم. تا قبل اینکه به طور وضوح یه سری مسائل رو لمس کنم هیچ اعتقادی به ماورا نداشتم و با دید متفکرانه و روشنفکرانه این مسئله رو رد می کردم و می گفتم این خرافات آدمای قدیمیه. الان علم پیشرفت کرده، جن و پری و از این جور چیزا فقط برای ترسوندن مردمه. من به همراه خواهر کوچیکترم و مادرم و پدرم در یکی از روستاهای اطراف نوشهر زندگی می‌کردیم. طبق شنیده‌ها مادر و پدر من تا سالها بعد از ازدواج بچه دار نمی‌شدن. به خاطر همین بعد کلی درمان و هزینه کردن ناامید شدن که حتما خدا نمی‌خواد بچه دار بشیم. یکی از زن‌های فامیل دورمون به نام بهار خانم یه روز اومد خونمون. جریان بچه دار شدن مادرم ازش پرسید و مادرم توضیح داد که علم پزشکی کاری نتونسته بکنه براشون و دکترها گفتن بیفایده است که بخوای به صورت طبیعی بچه دار بشی و از این جور حرفا. بهار خانوم پیشنهاد رفتن پیش یک پیرمرد سید رو میده که کارش دعا نویسی و از این جور چیزا. مادرم میگه من ترسیدم چون اصلا تا به حال پامم اینجور جا نذاشته بودم، ولی میخواستم این راه امتحان کنم، حداقل برای آخرین راه. چون بهار خانم خیلی تعریف میکرد و میگفت آدمای زیادی جواب گرفتن از این پیرمرده. مادرم گفت من باید با محسن که همون پدر منه مشورت کنم. آدرس رو از بهار خانم گرفت و پدرم رو در جریان موضوع قرار داد. پدرم بعد از کلی مخالفت و نه‌آوردن به خاطر دل مادرم قبول میکنه که برن پیش اون پیرمرد. بعد از اینکه پیش پیرمرد میرم پیرمرد یک سری دعا مینویسه و میده به پدر مادرم و یه سری چیزای دیگه که گفت باید خودم انجامش بدم و بعدش کمتر از 1 سال دیگه بچه دار میشن. پیرمرد فقط سرآخر یه حرفی زد که اون موقع نفهمیدن منظورش چی بود. گفت مطمئنید که میخواید این کار انجام بشه؟ پدر مادرم هم گفتن آره. پیرمرد گفت هزینه زیادی شاید داشته باشه براتون. پدرم گفت هر چی باشه پرداخت میکنم، اصلا پولش مهم نیست. پیرمرد گفت هزینه‌ای که میگم پول نیست. بعد این مکسی کوتاه گفت ایشالله خیره، هرچی خدا بخواد تموم میشه. خلاصه کنم براتون چند ماه نگذشت که مادرم منو بارتر شد. 2 سال بعدم خواهرم به دنیا آمد. چند سالی گذشت اون قضیه کلن فراموش شد از ذهن پدر و مادرم، اما انگار داستان من شروع شده بود. یادم اول دبستان بودم. یه روز تو راه برگشتن مدرسه وقتی تو کوچه تنها شدم دیدم یه دختری بچه سن، همسن خودم، با موهای مشکی که صورتشو با یه تیکه پارچه پوشونده بود زل زده به همون نگاه میکنه. یهو اسممو صدا کرد، گفت عباس. نمیدونم چرا یهو دیدم تمام بدنم شروع به لرزیدن کرد و سرم گیج رفت و از حال رفتم. این اولین باری بود که تشنج میکردم. این قضیه گذشت و من اکثر مواقعی که تنها میشدم اون دختر رو میدیدم و در نهایت تشنج میکردم. کلی مادر و پدرم برای درمان من دویدن اما نتیجه نمیگرفت. خیلیا میگفتن سر داره، خیلیا میگفتن جنی شده و 1000 تا از این جور چیزا. من قضیه اون دختره رو برای پدر مادرم تعریف کردم اما خیلی جدی نگرفتن حرفمو. چند سال گذشته من اون دختر بچه رو بیشتر مواقع میدیدم که داشت با من رشد میکرد. دیگه واسه عادی شده بود. نه که نترسم و میترسیدم، اما دیگه خدا رو شکر خبری از بیهوشی و قش نبود. یه روز داشتم از دبیرستان برمیگشتم، اون دختره رو دیدم ولی این بار تنها نبود. کنارش یه زنی هم بود که دستای اون دختره رو گرفته بود. هیچ چیزی از زنه ندیدم، فقط یه سایه سیاه بود
با موهای بلند پریشون که به سختی میشد دید. با یه فاصله وایسادم. بعد مدت ها خیلی ترسیدم. حس میکردم قرار اتفاق بدی بیفته. دختر رو به زن کرد و گفت میبینی اون عباسه، ببین چقدر خوشگله. تو همون لحظه در یک آن ناپدید شدن. من از ترس دویدم به سمت خونه، اما دیگه چیزی به کسی نگفتم. اون شب از ترس فقط زیر پتو تا صبح خودم میلرزیدم و خیس عرق شده بودم. چند سالی گذشت از اون روز، اما دیگه بعد اون دختر رو ندیدم به هیچ وجه. یه جورایی میشه گفت فراموش کرده بودم اون موضوع. فکر میکردم خیالاتی شدم یا کسی میخواست سر به سرم بذاره. یه جوری خودم رو قانع میکردم که این چیزا همه شلکیه. چند سالی گذشت، من دانشگاه قبول شدم تو شهر خودمون. به اصرار پدر و مادرم با دختری به نام سارا نامزد کردم. تمام تمرکزم رو درسم بود. خیلی هم بچه درس خون بودم. تمام زندگیم دانشگاه، خونه، درس. گاهی وقت گذروندم با نامزدم سارا، اونم به ندرت. با اینکه عاشق شده بودم اما نمیتونستم نزدیکش بشم. همه میگفتن افسرده شدی، پس تو این خونه سرتو کردی تو کتاب و درس، یکم برو بیرون بچرخ. بابا مرد که اینقدر تو خونه نمیمونه. یه روز تصمیم گرفتم برم بیرون، ولی اصلا کششی برای خارج شدن از اتاقم نداشتم. دانشگاه به زور میرفتم، اونم چون عاشق درسم بودم. ای کاش اون روز بیرون نمیرفتم. بیرون رفتن من مساوی شد با تصادفم و فلج شدنم. خیلی حس افسردگی داشتم، همش تو خونه رو تخت یا رو ویلچر. درسم هم یه جورایی ول کرده بودم و تو تنهایی‌ام اشک میریختم. حدود یه ماهی بود که خونه نشین شده بودم و صبح که از خواب بیدار میشدم بدنم درد میکرد. چند باری هم زیر لباسم موهای بلند زنانه پیدا میکردم با جایی کبودیایی که روی شکمم و گردنم هست، ولی خب توجهی نمیکردم. یه شب که روی تختم دراز کشیده بودم و داشتم به سقف نگاه میکردم و واسه جوونیم قصه میخوردم که داره تباه میشه، دیدم یه چیزی از توی دیوار اتاقم اومد تو. یه زن قد بلند که کل بدنش سر تا پاش با یه پارچه کفنی پیچیده شده بود. به محض دیدنش از حال رفتم. نمیخواستم به کسی بگم که بقیه فکر کنم فلج شده، که هیچ، دیوونم شده. شب بعدی باز همون زن اومد. میخواستم از ترس داد بزنم که یه اون زنه گفت شش، نه درس عباس، من که باهات کاری ندارم. گفتم تو کی هستی؟ گفت من کسی هستم که دخترم عاشق و مجنون توه. شب و روزش توی فکر تو اشک میریزه. گفتم اصلا شما رو نمیشناسم خانم، کی هستید؟ گفت من جنم و دختر من عاشق تو شده. با دختر من ازدواج کن، تو رو به هر چی که میخوای میرسونم. گفتم پاهم فلج شده. گفت تو جوری شفا میگیری که انگار هیچ اتفاقی برای پاهات نیفتاده. گفتم اما من نامزد دارم. گفت نگران هیچی نباش، ولی یه شرطی داره. گفتم چی؟ گفت خودت میفهمی. دوباره وارد دیوار اتاق شد و چند دقیقه بعد با یه دختر اومد. تا به حال دختری به این زیبایی ندیده بودم. اونقدر زیبا که نمیشه با هیچ کلمه ای توضیحش داد. من مات و مبهوت به دختر نگاه میکردم و اون با لبخندی مهربانانه اومد به سمت من. دستم رو گرفت. گفت بلند شو عباس. گفتم نمیتونم پاهم حس نداره. گفت چیزی نگو، فقط بلند شو. باورم نمیشد. من روی 2 پاهم ایستاده بودم. بدنم به سبکی پر شده بود.
انگار دوباره متولد شدم. از خوشحالی گریم گرفته بود. رو به دختر کردم، گفتم نمیدونم چطور باید کارتو جبران کنم. دختر گفت با من ازدواج کن. من بدون تو میمیرم. من از بچگی عاشق تو بودم. اینجا بود که فهمیدم این همون دختر بچه‌ایه که تو بچگی هم میدیدمش. گفتم اگه قبول کنم نامزدم چی میشه؟ دختر گفت اون باید بمیره، وگرنه ستاره های ما به هم جفت نمیشن. شرطمون همین بود. ناخودآگاه از شدت عصبانیت یه سیلی محکم به صورت دختر زدم. دختر بهم نگاه کرد و با چشمانی پر از اشک گفت اگر من 1000 این سیلی رو بهت بزنم قطعاً چیزی ازت باقی نمیمونه، ولی این سیلی تا ابد یادم میمونه و تو تاوانشو میدی. اینو گفت و ناپدید شدن. همون لحظه حس کردم پاهم شروع به لرزیدن کرد. من روی زمین افتادم و باز نتونستم راه برم. الان 4 سال میگذره از اون موضوع. من دیگه به ویلچر عادت کردم، ولی به خیانت سارا و جدا شدنش از من به خاطر ناتوانیم هنوزم که هنوزه عادت نکردم. خیلی ممنونم که تا اینجا ویدیو با من همراه بودی. نظرت رو در قسمت کامنت برام بنویس و ویدیو رو لایک کن. خدا نگهدار.